بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد. خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی تلویزیون جهانی هادی بخش فارسی دری سلام و احترام فراوان تقدیم میکنم. امیدوارم هر جایی که هستید حال دلتان خوب باشه و جانتان جور باشه. بسیار خرسند هستیم که با برنامه به وقت بیداری و طور زنده و مستقیم مهمان خانه های شما بزرگواران هستیم. در خدمت کارشناس محترم جناب دکتر توکلی هستیم با موضوع تعلیم و تربیت و تقویت عزت نفس. سلام علیکم جناب دکتر توکلی بزرگوار، بسیار بسیار خوش آمدید به برنامه خودتون. بسم الله الرحمن الرحیم. خدمت شما و خدمت همه بینندگان عزیز عرض سلام و ادب و احترام دارم. امیدوارم که ایام به کام باشه و انشاءالله از مشکلات و گرفتاری ها و دغدغه های روزانه بینندگان عزیز ما فارغ شده باشن و لحظاتی که در خدمتشون هستیم لحظات مفید و مثمر ثمری باشه انشاءالله. انشاءالله. خب عزت نفس، شما از این کلمه و از این ترکیب چی میفهمین؟ و خصوصا که پای تعلیم و تربیت به میان میایه و وقتی که میگیم تعلیم و تربیت و تقویت عزت نفس، شما چی تصوری در ذهنتان شکل میگیره؟ وقتی که بچه هایتان در مدرسه میفرستین، اونها چی خاطره هایی از معلمایشان داره یا خودتان وقتی که به بچه هایتان با عنوان پدر و مادر یک سری چیزهایی را آموزش میدین، یک سری مطالب دینی را بهشان میگین یا یک سری مطالب اخلاقی را، یک سری آداب و آداب معاشرت براشون میخواین یاد بدین، به چی صورت هست؟ آیا به گونه ای هست که کرامت انسانی و عزت نفس ای فرزند و این متعلم و این دانش آموز در نظر میگیرین و تقویت میشه، یا ای که خدای نخواسته با قیمتی که ابرو را درست کنیم چشم کور میکنیم؟ امشب سوالای عزیز است که عزت نفس اصلا چیست و چی جایگاه و اهمیتی داره در تعلیم و تربیت، در اینکه هنگامی که متولیان آموزش در حال آموزش هستند آموزششون به گونه ای باشه که این مسئله تقویت شوه تا جای نه به جایی که تضعیف شوه، و همین که کسایی که دانش آموز یا فرزندی که عزت نفس داره چی نشانه هایی داره، اگر کسی دچار ضعف عزت نفس هست این چی نشانه هایی داره، اصلا عزت نفس با تکبر چه فرقی میکنه، عزت نفس با تواضع چی نسبتی داره. سوال های از این دست هست که امشب توفیق دست داد از جناب دکتر توکلی میپرسیم و جوابش از ایشان میشنویم. خب جناب دکتر توکلی بزرگوار، آنچه که من خدمت بینندگان عزیز و گرامی مطرح کردم انشاءالله که در طی این بحث و اگرم سوالات باقی مان در جلسه آینده میتونیم پاسخ مفصل و واضح و قانع کننده از جناب عالی بشنویم. خب با عنوان شروع بحث بفرمایید که اصلا عزت نفس چیست و چی نقش و جایگاه و اهمیتی در تعلیم و تربیت و به طور کلی در آموزش داره؟ بله. آموزش و پرورش. ما اگر بینندگان گرامی یادشون باشه در یکی دو جلسه قبل عرض کردیم که تربیت یعنی به فعلیت رساندن استعدادهای هر موجود. بله. و بعد عرض کردیم که هر استعداد طبیعی نشان یک حق طبیعی است. اگر معتقدیم که انسان خلیفه خداست، جانشین خدا بر روی زمین هست و اشرف مخلوقات هست و موجودی است که نظام هستی برای او آفریده شده، به اصطلاح گل سرسبد موجودات هست، باید به کرامت انسانی او، به عزت نفس او، به گوهر وجودی او که همان انسانیت اوست
و خلیفه خدا بودن اوست احترام قائل بشیم، به شأن اخلاقی انسان باید احترام قائل بشیم و تلاش بکنیم که این گوهر گرانبهار به ثمن بخس نفروشیم. خیلی نکته قشنگی فرمودید، به جای درست کردن ابرو چشم کور نکنیم. گاهی وقت ما میخواییم بچه رو تربیت بکنیم، کودک و نوجوان تربیت بکنیم، اما چون با روش ها و اصول تربیت آشنا نیستیم نتیجه عکس میگیریم. هیچ پدر و مادری و هیچ معلمی نیست که قصد بدی رساندن به متعلم داشته باشه. همه میخوان که حسن نیت هست، حسن نیت اما اینکه روشش هم درست باشه دهی بسیار هست. مشکل ما در روش هاست. حتی او کسی که بر شاخ می نشیند و بن می برد، او هم می خواد که یک اونم حسنیت داره ولی به خودش برسونه و به متربی، به او کودک یا نوجوان، او هم حسن نیت داره اما روش ها بلد نیست. می خواهیم با این مسئله آشنا بشیم. اولین نکته ای که در این زمینه من عرض میکنم حساسیت و اهمیت عزت نفس مخصوصا در دوران کودکی است. متاسفانه در فرهنگ ما، چون یک فرهنگ پدرسالار و فرهنگ قبیله‌ای هست، انسان‌ها به میزانی که از عمر بیشتری برخوردار هستند از احترام بیشتری برخوردارن. البته این مسئله در جای خودش قابل قبول و قابل احترام هست. اسلام و قرآن و عقل هم این حرف کاملا قبول داره. قرآن فرماید از سابقون اولئک المقربون. پیغمبر صلوات الله علیه هم فرمود وقروا کبارکم وارحموا صغارکم، به بزرگترهای خودتون احترام بگذارید، به کودکانتون رحم کنید. رحم کردن اینجا به این معنا نیست که کودک موجود ذلیلی است که باید مورد ترحم ما قرار بگیره، ما از موضع برتر و بالاتر مثل یک خدای نکرده شخص گدا و فقیر به او رحم کنیم. نه، منظور اینه که استعدادهای او رو بشناسید، در جهت تقویت و شکوفایی استعدادهای او حرکت کنید. مهمترین دوره زندگی انسان دوره کودکی انسان هست، مخصوصا قبل از بلوغ، سالیان 2 سالگی تا حدودا 7-8 یا 10 سالگی. و باز عرض میکنم در فرهنگ ما به کودکان اجازه حرف زدن داده نمیشه. در محیطی که بزرگترها هستن کودک شیء تلقی میشه تا انسان، تا شخص بخش. و ما نگاه شیگونه به کودکان داریم و این بدترین آسیبی است که به کودکان میزنیم. بله، همینجا مثلا یک مثال من بزنم. کودک میسته که در خانواده ما میسته که پاده او باشه. بله، هر کاری که شد باید کودک بگیم بدو ایر انجام بده. بله. یا حتی در سر دسترخوان وقتی که بهترین لحظه ای که اعضای خانواده دور هم جمع میشه، بعضی وقتا دیدیم که دسترخوان کودکا جدا میگذاره. بله. اصلا کاسهشون جدا هست، مثل اینکه خدای نخواسته اونها اون طهارت و پاکی که بقیه بزرگترا داره اونها بله. نداشته باشه. خب همین نکات بسیار ریز ولی بسیار مهمه که بله. باعث میشه که این شخصیت کودک ضعیف بله. شود. دقیقاً تکیه کلام همیشگی ما این هست که میگن وقتی که بزرگترها حرف میزنن تو ساکت باش. ببخشید. و وقتی که بزرگترهای از تو هستن تو اصلا اجازه حرف زدن نداری، حق حرف زدن نداری، حق حرف زدن نداری. این خیلی نگاه بدی است به کودکان. ببینید اگه ما بخوایم عزت نفس سر معنی بکنیم، عزت نفس در واقع باور و اعتقاد هر کس هست نسبت به اهمیت خود و ارزش‌هایی که در درون خودش داره. ما وقتی که نگاه تحقیرآمیز به کودکان داریم قطعا عزت نفس کودک دچار خدشه میشه. وقتی که به کودک احساس کرامت ما تلقین نمی کنیم، کودک در درون خودش احساس حقارت میکنه، احساس کهتری میکنه، احساس بیارزشی و در واقع غیر ارزشمند بودن میکنه و این بدترین آسیب و ضرری است، بدترین سمی است که ما ناخودآگاه و جاهلانه به روح و روان کودک وارد میکنیم و او را از ابتدا موجود بی ارزش تلقی میکنیم. بله. ببینید قرآن چقدر اهمیت میده به بحث کرامت. ببخشید. قرآن فرماید ولقد کرمنا بنی آدم. ما بنی آدم
کریم قرار دادیم، با عزت قرار دادیم. نمیگه که ما مؤمنین با مسلمانها فقط کریم میدونیم، نه، هر موجودی که اسم انسان میشه روی او گذاشت، سیاه پوست باشه یا سفید پوست، فقیر باشه یا غنی، کودک باشه یا پیر. و از این مهمتر اینه که ببینید انسان، خداوند وقتی انسان آفرید فرمود فتبارک الله احسن الخالقین، به واسطه خلقت انسان به خودش تبریک گفت. خدا به خاطر خلقت هیچ موجودی به خودش تبریک نگفت، اما در مورد انسان میگه فتبارک الله. بعد میگه که ما انسان فی احسن تقویم خلق کردیم. ببینید، یا ایها الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورت ما شاء رکبک. میگه ما تو تو بهترین شکل آفریدیم. بنابراین اساره هستی انسان هست، خلاصه نظامات هستی انسان بله. هست. و قرآن میگه ارزش یک انسان برابر است با ارزش کل انسان ها. من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فكأنما قتل الناس جميعا و من احیاها فكأنما احیا الناس جميعا. یکی از بزرگان میفهمود عقل بشر ناقصتر از آن است که این قانون قرآنی درک بکنه که یک انسان برابر است با همه و همه برابر است با یک. ارزش یک انسان از نظر قرآن برابر است با کل بشریت. کل بشریت وقتی میگیم در داخل بشریت انبیاء الهی هستند، اولیا، صلحا، شهدا، ائمه. لذا یک انسان خیلی مهمه. این خیلی مهمه. بسیار سپاسگزار هستیم. میریم یک میان برنامه ای را همراه با بینندگان عزیز و گرامی میبینیم و برمیگردیم. بسیار سپاسگزار هستیم که شما بیننده برنامه به وقت بیداری هستید. به طور زنده و مستقیم، مخصوصا اونایی که سلام عرض میکنم خدمت شما دوباره، مخصوصا خدمت شما بینندگانی که تازه به جمع ما پیوستید. موضوع بحث ما هم تعلیم و تربیت و تقویت عزت نفس هست. تا اینجای برنامه را اگه از دست دادید هیچ نگران نباشید، میتونید که این برنامه را به صورت کامل فردا در صفحات مجازی ما در آپارات و یوتیوب هم تماشا کنید. همینطور دیگه برنامه هایی که در شبکه تولید میشه و در اونجا برای شما قرار داده میشه، شما میتونید همه اونها رو ببینید. برنامه رو که رفتید نگاه کردید، لایک کنید، کامنت بگذارید. اگر سوالی هست میتونید که همونجا هم در قالب کامنت برای ما بنویسید. بسیار بسیار خرسند و سپاسگزار میشیم که تعامل دو طرفه باشه و ما نظرهای شما و بازخوردهای شما رو هم دریافت کنیم. خب اجازه بدین برگردیم خدمت کارشناس محترم و ادامه بحث. بله، نکات بسیار مهم و ارزشمند در اهمیت عزت نفس در انسان گفتید که برمیگرده و عزت نفس به کرامت انسان و انسانی که برترین مخلوق هستی هست. خب این عزت نفس در تعلیم و تربیت و روند آموزش رسمی یا غیر رسمی چه جایگاه و چه نقشی داره؟ در اونجا چه ارتباط پیدا میکنه تعلیم و تربیت با عزت نفس اصولا؟ بله، نکته خوبی اشاره کردین. ببینید وقتی ما میگیم تعلیم و تربیت، منظور ما صرفاً سر صنف نشستن محصل و در مکتب رفتن محصل نیست. تعلیم و تربیت از دامان خانواده شروع میشه و تا آخر عمر هم ادامه داره. کل بستر جامعه بستر تعلیم و تربیت هست. البته مکاتب، دانشگاه ها خب محیط های اختصاصی تر هست، اما مهمترین
مکان و جایگاه برای تعلیم و تربیت خانواده است. برای اینکه مسئله روشن‌تر بشه، میخوام عرض کنم که چرا عزت نفس مهمه، اگر نباشه چی میشه و اگر باشه چه فوایدی داره. چند تا نکته من خیلی کوتاه عرض میکنم خدمت بینندگان گرامی. بله. اول اینکه ببینید، مهمترین عامل برای اقدام به هر کاری داشتن عزت نفس. کسی که عزت نفس نداره اصلا نمیتونه هیچ کاری شروع کنه. شما اگر یک استکان آب بخواید بخورین، به اندازه خوردن همون استکان آب باید عزت نفس داشته باشین، یعنی خودخور قبول داشته باشین، باور داشته باشین. لذا مهمترین سرمایه ما برای زندگی عزت نفس است. مردمی که عزت نفس بالا دارن، اینا میتونن تمدن سازی کنن، میتونن به خود شکوفایی و خودآگاهی برسن، میتونن به خلاقیت برسن، میتونن کارهای بزرگ بکنن. و در نقطه مقابل کسانی که عزت نفس ندارن همیشه محکوم به شکستن. نکته دوم اینه که داشتن عزت نفس باعث رشد فکری و اعتماد به نفس میشه. کسی که عزت نفس نداره به لحاظ فکری و انسانی رشد نمیکنه، اعتماد به نفس او بسیار پایین خواهد آمد. بله. مسئله سوم اینه که شخصی که عزت نفس داره از شکست خوردن نمی هراسد، نمی ترسه. زندگی، ما جلسه قبلم عرض کردیم، عرصه آزمایش های جدید هست. زندگی، سراسر زندگی حل مسئله است. سراسر زندگی مواجه شدن با پدیده های نو هست. کسی که عزت نفس نداره نمیتونه با مشکلات زندگی بجنگه. بله. مشکلات و مسئله های خودخور نمیتونه حل بکنه و از همه بدتر اینکه ناامید میشه، دچار سرخوردگی و یأس میشه. ارتباطش با تعلیم و تربیت این است که ببینید، ما گفتیم که تعلیم و تربیت یعنی به شکوفایی رساندن استعدادهای بشر. خب اگر تعلیم و تربیت در راستای تقویت عزت نفس باشه، نتیجه میگیریم که این تعلیم و تربیت انسانهای شکوفا، خلاق، دارای رشد فکری، دارای اعتماد به نفس، بله، دارای جرأت و شجاعت مواجهه با مسئله های زندگی و دارای در واقع شهامت حل مسئله تربیت میکنه. و اگر تعلیم و تربیت در محیط خانه و در محیط مکاتب و دانشگاه ها از این عنصر اساسی خالی باشه یا ضعیف باشه، در واقع عناصر تقویت کننده عزت نفس اگر ضعیف باشه، ما با یک جامعه و یک نسلی که خودباوری ندارد، اعتماد به نفس ضعیف دارد، شجاعت مواجه شدن با مسئله رو نداره و دچار سرخوردگی، افسردگی های شدید، اضطراب های شدید می شود و دچار یک جامعه در واقع بدون خلاقیت و جامعه ای که در واقع دچار سرخوردگی هست میشه. اگر که کافی هست فکر میکنم که برسیم به بحث بعدی، چون وقتم اندک هست. بحث بعدی اینه که ببینید نشانه های عدم وجود عزت نفس در افراد چیه. یعنی کسایی که عزت نفس ندارن چه نشانه هایی دارن؟ ما وقتی که از باب طرف الاشیاء به ازادی ها آدمایی که عزت نفس ندارن نشانه هایی رو بفهمیم، میدونیم که افرادی که عزت نفس دارن چه نشانه های مثبتی دارن. اولین نشانه اینه که آدمی که عزت نفس ضعیف داره دچار افسردگی است. آدم افسرده حس مثبت به خودش و به زندگی و به اطرافیان نداره و حتی آدم افسرده از او در واقع توقع عبادت، علم آموزی، تربیت و شکوفایی نمیره. آدمی که عزت نفس نداره گوشه‌گیر هست، در بستر جامعه نمیتونه یک عنصر فعال باشه، اهل انزواست، خودباوری نداره. ببینید، پس عزت نفس باعث میشه که ما در واقع در نقطه مقابل عیوب نداشته باشیم و انسان قوی و مقتدری باشیم. کسی که عزت نفس نداره دچار اضطراب‌های شدید و بنیان برافکنه که باعث میشه زندگی عادی او دچار اختلال بشه. برای انجام فعالیت‌های خودش از او اضطراب حداقلی که در واقع دانشمندان علوم تربیتی میگن آدم‌ها باید داشته باشن برای اینکه وادار به عمل بشن، او اضطراب حداقل در وجود یک کسی که عزت نفس نداره بسیار بسیار شدید و حالت مرضی داره. مسئله بعضی از فرزندان رو میبینیم که
بسیار خجالتی هستن، مثلا بلد. ازش میپرسیم نام چی هست، نمیتونه نام خود بگه. یا وقتی که مثلا معلم ازش میپرسه که خب همین درس این مسئله را این سوال جوابش چی هست، اینا یک نوع دچار ترس میشه که یاد داره ولی بلد. نمیتونه بیان کنه. یعنی میفهمانه که پس مشکل از همین شخصیتشه که یکی از مؤلفه‌هاش داشتن عزت نفسه. بله دقیقا همینه. ببینید بچه‌ای که در محیط خانواده تحقیر بشه و به عنوان یک انسان به اون نگاه نشه و احساس بکنه که احساس خود ارزشمندی در او ضعیفه و جایگاه و محبوبیتی در خانواده نداره، در محیط مکتب خجالتی هست، بله. اعتماد به نفس ضعیف داره، توانایی ها خود نمیشناسه و نمیتونه این توانایی ها در محیط کلاس و صنف و در محیط جامعه شکوفا بکنه. بله. نکته بعدی اینه که آدمی که عزت نفس نداره دیگران از خود خود برتر میدونه، مخصوصا همسالان خود خود، هم بازی و هم سنفی ها خود از خود خود برتر میتونه، در حالی که حقیقت این نیست. دچار خودکمبینی هست. دچار خودکمبینیه. واقعیت این نیست. این بچه پر از استعداد هست، پر از توانایی هست. چون احساس خودکمبینی و عدم عزت نفس داره، دیگران از هر نظر، از نظر قیافه، ظاهر، لباس، حتی چشم و ابرو، حتی از نظر چاقی و لاغری، کوتاه قد بودن و بلند قد بودن، از نظر خصوصیات فیزیولوژیک هم خود از بقیه در هر صورت کوتاه‌تر و کوچکتر میبینه. این وضعیت باعث نمیشه که ممکنه به انحراف کشیده شود. قطعاً دوستایی که هستن ممکنه بله. که او دوست یک ویژگی های منفی داشته باشه ولی خودشون کم ببینه، بله. اون طرف مقابل یا او دوستش بله. یا هم سنفیش گرچه یک ویژگی منفی داره میگه خب من مثل او باید شوم، همینجاست که ممکنه پایش بلغزه. دقیقاً یادم آمد از حدیث شریف امام هادی علیه السلام که فرمود من هانت علیه نفسه فلا تأمن شره. من هانت علیه نفسه، یعنی کسی که در درون خودش احساس حقیر بودن و کوچک بودن داره، خودکمبینی باشه. بله. بله. این آدم میره به سمت ابتذال، به سمت بزهکاری، به سمت فساد و در واقع جرأت نگفتن نداره در مقابل تقاضاهای خطرناکی که در جامعه از او میشه و میخوان از او سوء استفاده بکنن، جرأت نداره که نبگه. این جرأت نگفتن خیلی مهمه. نکته بعدی، کسی که عزت نفس ضعیف داره احساس شرم میکنه و اجتناب میکنه از فعالیت‌های جدید، از هر گونه کار جدید و اقدام به عمل جدید هراسان هست و به شدت میترسه. و نکته بعدی، عدم توانایی در ابراز نیازها و خواسته ها. خواسته های درونی خود نمیتونه به پدر مادر، به معلم، به اطرافیان خود بیان بکنه. خیلی از چیزها نیاز داره، حتی مریضه نمیتونه به پدر و مادر بگه که من مریضم. از یک چیزی میترسه، جرأت گفتن ای که من میترسمه نداره. ناامید هست، افسرده است، نمیتونه این حرفا رو بیان بکنه. این علامت اینه که عزت نفس در این بچه یا در این نوجوان به شدت ضعیفه. و نکته آخر، ترس از شکست خوردن هست. کسی که عزت نفس ضعیف داره از شکست خوردن میترسه و کسی که از شکست خوردن بترسه اقدام به عمل نمیکنه و موفق نمیشه، دست رو دست میگذاره و دچار سرخوردگی میشه. بسیار عالی. اجازه بدین که یک وقفه بگیریم. دعوت میکنم شما بینندگان عزیز و گرامی را به دیدن میان برنامه بسیار کوتاه. مثبت 964 780 255 4013 پول ارتباطی ما در واتساپ و تلگرام هست که شما میتونید ویدیوها و صداهایتان از این طریق به تلویزیون جهانی هادی بفرستید. ادامه برنامه را با ما همراه باشید تا پایان. بله. خب جناب توکلی بزرگوار، ما با جوانها یا نوجوانها و کودکانی مواجه هستیم که
چی به عنوان معلم و مربی و استاد و چی به عنوان پدر و مادر در خانه، که اینها دچار کمبود، دچار تقویه یعنی چی هستن؟ ضعف اعتماد به نفس و عزت نفس هستن. عزت نفس اینها ضعیفه و یک یا چند از اون نشانه هایی که شما در پارت قبلی اشاره فرمودی در این شخص ما میبینیم. خب درمانش چی است؟ چه روش هایی وجود داره؟ مخصوصا اینکه بحث ما این هست که بیشتر مخاطبان ما آموزگارا هست، چه آموزگار رسمی چه آموزگار غیر رسمی، که تو پدر مادر هم باشه، اینها در آموزش خودشون چه معیارهایی را رعایت کنن که عزت نفس تقویت شوه؟ بسیار سوال مهم و ارزشمندی است و اصلا نتیجه بحث ما امشب میتونه همین باشه که ما راه‌های تقویت عزت نفس در او نسبت به کسانی که تحت تعلیم و تربیت ما قرار میگیرن یاد بگیریم و به اصطلاح اون ضرب المثل معروف که میگه پیشگیری از درمان بهتر است. ما اگر در ابتدا عزت نفس تقویت بکنیم در کودکان و نوجوانان، دیگه با یک جامعه افسرده بدون عزت نفس یا داره عزت نفس ضعیف مواجه نیستیم که بعد بخوایم اینا رو درمان بکنیم. درست. پس بهتر است که از اول با آگاهی وارد عرصه تعلیم و تربیت بشیم. بله. روش ها در واقع متعدد هست که من امشب سعی میکنم 7-8-10 تا از این روش ها که خیلی مهم هست عرض کنم. اول اینه که به کودک و نوجوان باید اجازه تصمیم گیری بدیم، هم در مورد خودش هم در مورد مسئولیت هایی که مربوط به او و اطرافیان او هست. در محیط خانه اگر میخواییم مثلا یک کالا بخریم برای بچه، او رو بین دو چیز مخیر کنیم، بین 10 چیز مخیر نکنید، چون دچار استرس و وسواس میشه. دلوقتي. همیشه بین دو چیز بگید ایر میخوای یا ای کالار میخوای یا ای کالار، بعد اجازه بدید که خود او انتخاب بکنه. ای باعث انتخابش هم احترام بگذاریم. به انتخابش هم احترام بگذاریم، ای باعث تقویت عزت نفس میشه. در واقع همو هدفی که پدر مادر یا معلم مکتب داشتن محقق میشه، چون خود اونا ای دو گزینه رو معرفی کردن. بله. گفتن یا ای کارو بکن یا ای کارو بکن، حق انتخاب محدود، اما حق انتخابم به کودک یا نوجوان دادن و این باعث تقویت عزت نفس میشه. در واقع خود ما همه چیز برای اونا از پیش تعیین شده معرفی نکنیم که الا و لابد همین کار بکن و حق کار دیگه نداری. نه، اجازه بدیم خودش در مورد خودش تصمیم بگیره. قدرت تصمیم گیری. بله. یک اتفاق بسیار آموزنده و جالبه که در بعضی از کشورهای پیشرفته وجود داره و اتفاق میفته و رخ میده اینه که کشوری که پارلمان داره، اونها یک روز در سال را در اختیار همی دانش آموزا قرار میده که اونها میای وارد پارلمان میشه، یکشان رئیس پارلمان است، کلا نقش رئیس پارلمان و اعضای پارلمان بازی میکنه. یا در بعضی از شهرهای همین کشورها ما خواندیم و مطالعه کردیم که شورای شهر اگر داره یک روز در سال همین نوجوانها را میارن و در نقش کسایی که قانون گذاری میکنه برای اداره شهر و برای اداره کشور، اینا در واقع عملا یک فرصت بهشون میده که شما هم تمرین کنید. بله. و تصمیم بگیرید، مخصوصا برای امورات بزرگتر. بله. و اون موضوعی هم که در اون روز مثلا در شور گذاشته میشه، موضوعی که بیشتر متناسب با خود همین نوجوانها و کودکان مرتبط میشه و با سرنوشت همینها مرتبط میشه، که حتی میگه بعضی از کشورها وقتی او تصویب میشه او رو به اون صورت قانونی هم بهش میده. بله. برای تایید فرمایش شما عرض کنم که در کشورهای پیشرفته در داخل مدرسه پارلمان دانش آموزی دارن. بله. یعنی از بین خود دانش آموزا و محصلین افراد رو انتخاب میکنن که اینا نسبت به قوانین مدرسه نظر بدن. عرض کردم با نظارت مدیران مدرسه. و از همینجا هست که مدیر تقویت میشه. بله. یک مدیری مدبری که فردا اگر کشور یا بخشی از کشور در اختیاری قرار بگیره. بله. به خوبی از پتش بر. بله. میآید. و تمرین قانون پذیری از هم مدرسه و از داخل خانه شروع میشه. درست. لذا میفرمایند که در داخل خانه مادر خوب مادری است که
کودک مجبور به انجام کار نکنه، حتی اگر میخواد دو نوع غذای خاصی براش درست بکنه، او رو مخیر بکنه بین دو تا غذا، دو تا کالا یا دو تا رخت خواب. بحث بعدی اینه که ما داریم روش های تقویت عزت نفس میگیم. بینندگان عزیز ما در جریان باشن، توجه فعالانه به کودک داشتن. یعنی چی توجه فعالانه؟ یعنی وقتی او گپ میزنه، از صنف خود حکایت میکنه، درباره لباس خود، درباره تجربیات روزانه خود حرف میزنه، با همه وجود حرفای او رو بشنویم، شنونده خوبی باشیم. ببینید یک وقت هست ما توجه میکنیم به کودک، اما تلویزیون هم تماشا میکنیم، حرف بچه هم گوش میکنیم، میگیم خوب بگو تو گپ بزن. این توجه فعالانه نیست. نان میخوریم، با پدر و مادر یا با بزرگتر گپ میزنیم، میگیم خب تو هم حرف بزن. این توجه فعالانه نیست. توجه فعالانه یعنی اهمیت دادن. سیگنال های کودک دریافت میکنه اهمیت دادن یا عدم اهمیت ما. این که ما با همه وجود حرفای او رو بشنویم، به او اهمیت بدیم، به تجربه های او گوش کنیم و نکات مثبت او رو تقویت بکنیم، این توجه فعالانه است. همه ما میفهمیم که توجه فعالانه و غیر فعالانه چیست. من یک وقت هست با همه وجود به حرفا شما گوش میکنم جناب آقای حیدری، یک وقت هست نه، 50% حواس خود متوجه شما میکنم، 50% کار دیگه میکنم. بله. خب این توجه فعالانه سر به خارانی ممکنه. بله. دندان خلال کنی و 10 تا کار دیگه ای که نشان میده که توجه فعالانه نیست، نداره بر صحبت ها. بله. مسئله بعدی تشویق کردنه. ببینید ما تشویق که میکنیم، این نکته خیلی مهمه بینندگان عزیز توجه کنن، به خاطر مسائل ذاتی مثلا زیبایی کودک رو نباید تشویق کنیم، چون این کودک زیبایی خودش حاصل نکرده. به خاطر قد بلند یا به خاطر چیزهایی که او به دست نیاورده نباید تشویق بشه. تشویق برای رسیدن به نتیجه هم نباید باشه. اگر یک کودک در یک امتحان موفق شد، بگیم چون در امتحان موفق شدی من تو رو تشویق میکنم یک کفش و یک کالا رو برای تو میخرم، معناش اینه که اگر یک روزی موفق نشد دیگه از این پاداش محرومه. خب پس تشویق باید چی باشه؟ تشویق باید در مقابل تلاش کودک باشه. اگر کودک تلاش کرد در مقابل تلاش او، چه موفق شد چه نشد، چون موفقیت یکی از فاکتورهای موفقیت تلاش کودکه، خیلی از فاکتورهای دیگه داره که در اختیار کودک نیست، هر کاری علتهای مختلفی داره. بله. کودک باید یا نوجوان بدونه که ما به خاطر تلاشی که او مبذول داشته او تشویق میکنیم. این تلاش ممکنه منتج به نتیجه بشود، ممکنه نشود. اگر چنین باشه عزت نفس کودک در صورت شکست دچار اختلال نمیشه. این خیلی مهمه. بنابراین دوباره تاکید میکنم، به خاطر مسائل ذاتی، زیبایی، قد بلند یا بازوی آنچنانی، به خاطر این چیزا نباید تشویق بشه اولا، و به خاطر صرفا رسیدن به نتیجه هم نباید تشویق بشه. نه، اگر بچه شما در کنکور قبول شده، بگیم به خاطر تلاش هایی که کردیم ای مثلا هدیه به تو میدم، یا لااقل تشویق زبانی میکنم، نه به خاطر رسیدن به نتیجه. مسئله بعدی دوست، این که ما کودک دوست داریم، این دوستی باید ابراز کنیم. خیلی از ما فکر میکنیم آقا ما کودک در قلب خود دوست داشته باشیم این کافیه، اگه به زبان ابراز کنیم این کودک در واقع تربیت او ضعیف میشه، یا به اصطلاح ما لوس و انه میشه. نه خیر، اینطور نیست. باید کودک بفهمه که ما او رو دوست داریم، و این که او رو دوست داریم به خاطر این نیست که فلان کار برای ما انجام داده ما او دوست داریم. نه، دوستی ما بدون شرطه، بلا شرط هست. ما در هر شرایطی کودک دوست داریم، مریض باشه او دوست داریم، سالم باشه دوست داریم، در کار خوب موفق یا نشه، تحت هر شرایط پدر و مادر و معلم باید دوستی خود به کودک ابراز کنن، و کودک و نوجوان باید بدانه متناسب با شأن کودک. بله، و نوجوان متناسب با شأن خودش موجود دوست داشته نیست. این نکته بعدی. بله. مسئله بعدی انعطاف پذیری هست. یعنی ما باید شرایط کودک در نظر بگیریم. یک نوجوان یا یک کودک یا یک متربی ما، یا یک مثال میزنیم، یک در واقع فوتبالیستی که در میدان فوتبال بازی میکنه، خب مربی اون میشه، مربی این میشه کسی که تحت تربیته، ممکنه در یک بازی فوتبال موفق نشه. شرایط باید کاملا درک بشه که این بچه، این کودک، این نوجوان در این شرایط از او چه توقعی داشته باشیم. توقعات ما متناسب با توانایی ها و ظرفیت نوجوان به کودک باشه، و نه بیشتر و نه کمتر. بحث بعدی انتقال حس استقلال هست.
ببینید اخلاق تعلیم و تربیت به ما میگه تعلیم و تربیت خوب وقتی میتواند باشد که معلم، پدر و مادر و مربی احساس استقلال به کودک منتقل بکنه. این احساس استقلال به معنای این نیست که او یک آدم خودمحور خودکامه بشه که با دیگران همکاری نکنه، نه، باید ما جوری در واقع کودک و نوجوان تربیت بکنیم که بداند یک موجود مستقل دارای اختیار و حق انتخاب هست، اما وظیفه اجتماعی داره. این استقلال او مانع از همکاری های اجتماعی او نمی شود. در حقیقت به عبارت دیگه، بله، کودک و نوجوان باید احساس بکند که خودش به عنوان یک انسان ذاتاً مستقل است، دارای شأن اخلاقی است، دارای کرامت است، میتواند تصمیم بگیرد، جواب مثبت یا منفی بدهد. آدم است، کالا نیست. احسن، یک شیء نیست. بله، دقیقاً، این آدم هست، کالا نیست. یعنی به خاطری که بچه ما هست، من مالک او نیستم. چون شاگرد ما هست در صنف، من هر گونه حقی برای دخل و تصرف در وجود او و عزت نفس او ندارم. حریم او رو باید محترم بدونیم. مسئله بعدی حق انتخاب دادن هست که ایرم در موارد قبلی اشاره کردیم. بله، ببینید گزینه های مختلف پیشنهاد کنین به نوجوان. درست. یک گزینه خاص، تربیت ما نباید تربیت دیکتاتور معابانه باشه. تربیتی که از دل او خشونت و پرخاشگری در میاد نباید در باشه. در واقع حق انتخاب، بله، بیتیم به دانش آموز، بله، یا فرزند خودمون. اگر نکات زیادی مانده، چون فرصت برنامه تمام هست، بله، اگر اشاره کنید میترسم حیف باشه. بحث بسیار خوبی هست، چون موضوع بحث ما ادامه داره. در جلسه آینده اگر بگذاریم با، بله، فرصت بیشتر و با حوصله، بله، منده بیشتر، من حیف میگم که شما اینا رو با عجله بگین، چون بسیار نکات ارزشمند و لازم هست برای مردم ما و برای خود ما. سپاسگزار هستم از شما که بحث بسیار خوب تا اینجا رو به پایان رساندید. از شما بینندگان عزیز و گرامی هم سپاسگزار هستیم که با ما همراه بودید. امیدواریم که این بحث هم برای شما مفید و پرثمر باشه. همراه با کارشناس محترم جناب دکتر توکلی بزرگوار با شما خوبان خداحافظی میکنیم. خدایا رو نگهدارتان باشه.